کو برای ویدیو بخواه ویدیو واسه ندارم حافظی کنم حتی جیش مبود سلام صبح بخیر کن شب خوبی ساکر بفرماد شوی ممنون دست درک آی پارتور به او خدا منات کنم خود خیلی بیننده پیام میدن میگن شهاب نه تنبل شام داره خب میخوام برم سر کار بدبختی بگه خب الان خبر سکینه ایگه که من میخوام در نبوده تو چیزی نیستی من برم یه جای شهر یه جای برو فهمیه درفی بشورم تمیز کنی کنم باد که ماشید کنم میگن سکینه حرف درسته که ما چون کنی نبل ولی تلانده بگه خب حامله ای الان بچه مدام مایده دنیا بگه خود نمایده او سه خواهی نکرده بچه مشکلی سیش بیفته او سه هنش بدتری خواب ری دویده ریش کنی خواب بدبختی بچشی ولی نه الان بشونم اصراحت کو تا انشاءالله او سه بچه دنیا ما ترسی شد ایا حامله نبی بگه خب حامله نبی حاکمه چون بچه قابری ها اشکال نار نه حامله ای درستی درستی بس میسوزه چیزی نمیسونی درست آقا مثلا علی زمانی با کبرا زرچی کبرا زون بسته خوش مثلا رکایی کبرا مجبور بی میگم علی باش نبی خش اینای مجبور بی خاص داره ولی الان میری رو مخ نمردم مخ زینه میخوام درستی گو آقا شاه حرف قول دار خدا قولی داشته باش میگه الان در خود سکینه باز شد سلام علیکم سکینه سکینه زون حداقل لباسم رو میخوام برم لباسم رو او کیف مبون دو کفشه مبون کیف مبون با خواه نیاز میرم های پاتو تو خواهی رای بزن بیدر واکن سکینه خانم در واکن آش خانم سکینه بره واکن تا نم در واکن شاه بخواب رسه کار در واسک کیف مبون او کفشه مبون صبرم هایگو یعنی کردی باید تلاش کنم های پراتوزی تو ما راست کنم که بریم تو خانم معصومه میگه یه خورده مثلا با ما این کرده بگه خب ناراحته که ما رمضان شی بود چیز زشتم ما خون با خواهی فکر کنیم سکینه یاد در واکن عزیزم ما في سلامتی خطا برن نبینم في سلامتی سکینه برن نبینم خود دستون نمیناره کو پیش کنه کسی دستون نمیناره من نی خبره بسلام کوم درم نی خاطر از تو درم نی خاطر زحمت بکشه چی صدا تو دوشت حالت بدم میخواست خودم بکشم گم خالی شده یه چیزی بوشم سکنم اما خنده تو دوست دارم عزیزم برو سلام میرم گفت من همین آره فقط اجا خاطر دارم بگم چه چی همین آره ولی رفتم برن زان شاه مواظب بسن او بود نبینم برو بتای چیزی نی خانه رو ببینم قبلا های پراتور یا عملیش بیام یا اخلاقانیش بیا رفتارانیش بی یا به فکر کار نبیام بی خیال بیام تنبل وجود رو بردم گذشت الان بگه خب میخوام پدر رو بوم تیخه مادر رو بگه خب باید این عقیده مونه این رفتار مونه
این ذهنمونه، این تفکرمون، این کلمات، اینمون عوض کنیم. الان تیغه مادر بود میخوام پدر بود. صاحب یه فرزندی بود، یه بچه خواب هم زندگی خمو با هر تربیت کنیم. الان این توی که خمونی خمو اصلا تربیت نوریم. منظورم نه. آفرین. الان یه جوری تو قهر کنی انگار بچه 2 ساله‌ای. یه جوری من رفتار کنی انگار بچه 5 ساله‌ام. خب ما خمو وقت تربیت نوریم چطور کنیم بچه تربیت کنیم؟ سوای بچه جپو برام جامعه مثلا چیزی که آقا بچینو تربیت کرد. منم اینو پلاتو. دراستی دیگه هم نخو همون بوده‌اش هم تربیت نشه نه تربیتش کنه. ولی خب باید یه قیده نبینیم کنار. ما خب مشاوره ما خب الان مشاورم. والا. برادر. خب کلاس مشاوره خب خود خونی بره. خب من آنده تیگم ای قاطع بس من آنده خواب نکاجری ولی بگی خب او کمو کاسا نمی‌چار که من نجینش که برای دیگه میره خواب نکاجری برو سلامت ان شاء الله موفق بود. نه وای نه من نمیدونم کار کنی برای روشی که ایتونی یا ایتونی بودی. میره به تیت سالی. متراجم. زره خیلی بخورم. بایی برا. من خسی. خیلی نه رفتنم شاید نکیچی را. ولی برو زکو. این دست ما خوردی کنه. هیچی بکنی. این دست ساعتم سانت نبود برو نه. چی زنی؟ بکنم. چیلی. من. فکر یه چیزی بگی خب. دایای میرم میخوابه. اوی کنی میو بگی خب. کانال بگی خب یه رو. بیا. میکنیش؟ میشه روز ندین تو؟ بخواد یک نیمه آه چه سونه بوده بیا بیا این میدونی تا ما خواستم برم چی فکر و کود بیر رو ایده ریش و دیمو به سلامت این روز چه بوده؟ خود تو سایه تو بریزش برا نبی. ایزا بی خواهم نارانه بوده اصلا باید نستر چی نه همی ایشینه تا روزی که ببین برا همی نمیشه چی بگیرم تا ببین کوام بسه خواهم از همی بیشتر کنه خیلی ساده اسی آینده خماسی بچمونه با قرآن چه کانال همی دینم اینجا نداره اختدیش مکازو ولی قشنگو و اسلام زنم و پوزت هیچ نیست الان کوشی ماد نکده برا های باتور میرم موضوع سچینه بود بخوام ها و گرد کن و خود خداحافظ میخوام دستم رو ببین باشه من همیشه وقت رانجای و ناراحتی رو این رو به سلامت من نبینمت اونم به پاش شدینه آی بخواه ای نباید قد پاشش خداحافظ ای بوسی با برا نبینمت با متی چی هم روی برا نبینمت دیجی گم نخواه کارت می بداختی کنی باش دیکو دنیا دار مکافاته الان میرن بگه خب ازای چیزی برقم کنی اینطوری با هم صحبتی کنی ولی می اصلا مران خواهد اصلا مردم این خب 1000 تا اتفاق و 3 رو پشیمونی بود بخواه الان میرم بگه خب خداحافظ اما یه ویدال گوشم چیه که بخوام باش باشد آی پلاتون بری آقا سچینه بود باش آن سچینه ولی اون نمیشه بری و رش حالا امریکانا میزنه چی میرم بگه خب 1000 تا اتفاقی افته بگه خب اتفاق یه لحظه افته اگر رفتم مردم بوس پشیمونی بود با قرآن حالا بینیش خداحافظ آی پلاتون کانال علی آره مواظب سچینه بود رو ساعت اخلاقش بده چی ولی مواظبش بود تا مو ان شاء الله بیام خداحافظ قضا علی آره
میخواد چی؟ دست نمی‌کنم. ممنون سلامت. خب اینایی؟ بچه‌هایی تو؟ نه تکیایی داخل زمینی می‌بینی. خیلی کوری یا ولی سردای و سلامت کنه چطور الانم. چه خبر چی شو خدا بیکار آدم چه خشته نوا مریض ها نمیره بسیار بچه یکی به دیوار برمیایی حالا یه دفعه من خواهی میرو میشوم خواهدی خب چی کنی چی سلامتی شاب دایی و کن دایی و کن دایی شاب هم برای کارجری برای چند کار کنم برای کارگری کارگری تو به چی یا کار یه داری نه بخوام برای اصفهان کار کنم اصفهان برای چند رو کار کنم تا بس آبیم میتونست تو ندرست کنیم یه خزام سلامت خودی رو تکنی خودی رو تکنی سرواز دنیا تا چندی میایی خود کانجری تا چندی برده خود دنیا تکنی بچه کنم مجبوری لیلا من بابرای جا کار کنم تا زیتایی تو ندرست کنم تو چه کاری کنی؟ بابران من میمونی مردا جای درد یه چی داشتم بشورم برو سیچه زیتر تو ندرست کنی ده مجبوری با کار کنی تا تلاش کنی تا بته یه کار کنی بله کار کنی تا شنده دارم حالا ما هرچی کار کنی بس خرده ندارم تو برسل خیلی تو ندرست ایشا فیلم تو بدنی تا چه داره؟ افشت بالاتر نرده تیزو؟ نه این افشت 10 تا 12 تا 15 تا نه ایتینی بیخی خوب شاید این خونجه تا تامی کلنه تا هر خونه نخم دوش باید جلو چی جرافتشون؟ اول کشید برد بی گرفت شو ولی اینجا پایل تمیگاه هستن نمو بردار پایل آی خودی داره نخونجه کنه؟ خونجه نوری؟ نه چه من همی زایمی چی
آدیتی بگم سمنش میدن در آوازه بردم سینانو به دست کرد. نه نیست چی بدونی. نی؟ نه یه همون یه خیلی خبرشون داشتیم باید دیدم نه هم دارم. خانه خودتم خیلی این وای.
بالا پامون نبرو میتونم بس سایز من میدونم بلیش نه چسیبی یا بالا اصلا وارد بیرون من تو دست دو تشی بلیش هر چسیبی نبرو بود علی ای دای alternatif
یه مدار چیزه؟ من یه مدار من بیا یه مدار ها؟ چی کنی؟ چرا میخوام برم من کارت دارم نه ساعت درستم دین داری فعلا برم حالا چرا خدا
زوج شهاب را سکار من با برن کار کنم یه سال از زندگی خوام بیام برم من چند روزه هم ببینش انا تو هم ارومی و یه سال همچه مرغ خرید یا مرغی یا نونی اینه منش خراب یابی او جمعش کنی تره بخرید باید برن کار کنم باید برم کارگری الا اگه من رفتم کارگری 3 مکن مگه تمام برن یا چند رو کار کنم خون نیبام تهم نکن چون نفهمی که میخوام حالا خانم سکینه شاب خیلی اعصابش خوردی بود تا رسه کار دیگه تو نخواه کار کنی هم شاب حق داره راستی گفت حتی بارداری نیبوسید کار کردن خیلی سخته مجبورم ده چی که مجبورم نیبو ما ایرو مثلا همون چی خواهم بیمه کرایی تو برای تو منه درست کن اون چی خواهم بینی ای تو باشی اصلا منی تو جامون نیسته زینه خواهد روز وسیله آنه منه می تو این قرار وسیله ایرانه اصلا جان نیست ورپیتی ایخواد تو داشته بو آشپزونه تیت بو حالا ما یختانی و یاراش زینه گیز شاه سا پس ها بمینه بوری یا بینه میسیای یا بریش ده اوسی ما سکنی بابره کار کنی باز زمان چی الان می ایران یه چند کار کنم الان ده امرو دیرو بی الان ده سوای رنگ بری با شاه مکن یه چند کار کنی من خوب بری تا ایران جاشتون برم چی کنی زن گوشیم خراب آبی شارژ نیم الان خاموش کنی الو چطوری خوبی؟ سلام عزیزم ممنون سلامت روی چه خبر چی؟ شوی سلامتی من تازه رسیم اصفهان تازه رسی؟ می تازه رسیم از خبر خوبی؟ سلامتی شد سیکنی من تازه خودی آلو بی نه یه خور اسلام داری اصفهان کردم بخوز اصفهان کتاب کم بیتر چه استراحتی عوضه چه؟ مستطه؟ الو الو عزیزم سچینم آه توی ناراده به دستان بو عشق ناراده شام خرزی دیتی خواهی بوی نه تخطان رویم بخاطر خود یا مخاطر بتون برو همه بخاطر چه تو درستین بیبینی و اشتباهی بود خب ولی اصلا یه منطقه هم بتون یک نزدیک دنیا آگاه فورنا باید دسته بود شابای اگه ما کار نکنم شاید خطه نه هر چقدر کار کنی خرج اونه نمونیدی باید توی کار کنیم تا بتونیم تومونه درست کنیم حالا صحبت مونومه مثلا این خاصی لباس بسونی خاصی پوشاک بسونی خاصی شی خوشگل بسونی و اینو اصلا تو این حساب نکردی حالا اگه ایسته خمود تا هر طوری بوست داری کنیم هر جا بوست داری کنیم سو من نیتنم بچه من بیام می تو همه چی دار آقای بینی یه چی جشتش مرد رئیس چی بود؟ خدا میکنه فعلا صرف که فعلا تا به طب قانونیابی های زمان هم صرف تو تا به طب دنیا همه انشاءالله او سختش کار باز الان نیتری او زنخ چی بچه نمیگیره ما برای کاری کنم من بو تیه قلب اینی کنی ها؟ او سه خواب با یکی بو بچه نمیگیره من اون بچه نباخم برام سر کار آقا اصلا دویتر میخوام کار کنی میخوام منظور اصلا بفر که میرونزه میخوام کار کنی میخوام یه ساعت تو خون میدونم خب کار شده پیش بیدارم باشه خیلی من ندارم نخیلی خب تو کار کنیم و هم کار کنیم نه بهتری هر دومون با هم کار کنیم بیاین تومونه درست کنیم شاید هرچی کار کنی خرجی من هم داری تو رسو تو ندرست کنیم میدارم توی هم نیست میدارم
الان اصلا که موضوع خود بود موضوع بتمون نبازدن تا ما انشالله من تاکیم نکار داریم انشالله جا موضوع خود چند کار داری؟ معلوم میشه یا فردا نمیتم پاویز روز چقدر دیده؟ چه پیل دیدی؟ بلا معلوم نیست یا هم درستیه بگه خانم چی خب بگو پیل بوم میخوام برم مثلا بگو زیدر پیل برم میخوام برم تونه درست کنم میخوام برم منای تو بطور ما کار کنیم موزه کن پیش میشه بلا بید خود همین چند رنج کاری پیل نوردی خب باشه سیکو من فعلا کار دارم بخوام ایخواه چی کنی؟ موضوع خود بزنم موضوع خود بزنم یه شلوغ من شهرم شلوغه خب ندارم من خب باشه شو موضوع خود ندارم من موضوع خود بزنم خدا همچنین خدا بست خدا میدم کشتم آبادو نیبونم باید برم حالا اجی مرمز و شاب خیلی زخم شام نیگم اما شابم بهتری گو شاب بگی نرسه کار ایلا تو تا من دونم زور سی مثلا آن جور رو بزنم بخوام زور بزنم سی بچه نخوبی ایتینه بچه روش نیکنی یعنی در مجبورم یه چیز مجبورم برم کار کنم بیام بتونین هدقه یختای خوش 50-60 میلیون بتونین آقا پیله تلویزیون زیتا بریم تون زیتا تونه درست کنیم الان مدون یعنی یه سالم هر دومونم کار بکنی جونم بکنی شام نیمال باز هم ای تو درست میکنی خدا بذارد انشاءالله درست بود نه کار کنی باید کار کنی تا درستش کنی تو نباید یه دفعه درستش کنی حداقل یه دو کاری کنی پلیتی سونی کاری کنی آقا بیاد کن ایرو مالان چند رو پیش مالی دیمم میرو الان مثلا ایرو تو قیمیه ای تو مثلا نکاشیه نه اینی چی بخواه این بود اما مثلا صحبتن به دنیا ما امار جاشه الان خمون مثلا امار جازون میشه مثلا جو پو بون الان امشاعت هم بمیریم بگو خب ولی بچه ایستبا هیچ وقت اینی بود در جا میری اما نیخوام بچه می ایری جو پو کن ایخوام حداقل مثلا بچه که دنیا ما برن اون راحت بود الان صبح آقا مثلا بتم دنیا من خیلی ایتوخ نیستم چه حالم خوب بود نیتونم برای اسم بشینم نیتونم راه بالا او بیارم نیتونم هی مثلا ایر قضا خواه آشپزخونه و دلیت بود قشنگ بتونی یه چیز درست کنی این هم درستی گوی الان مثلا همین هیچ وقت مثلا سلمی جریان چه مثلا خانه آدم نجین مثلا گل میخوام شکنی شاب هیچ وقت نیلن مثلا دوین بخواب یا دیلان بخوان بیان سرم بزنن بخوان بیان تین نیلن به اون جون نیلن مجبورم باید تو داشته بودم تا حداقل بتونم دنیا برم نیستم میری زنده میبویرم نمیخوای چرا بدی هرچی ما کار کنی پیچرا نمیداری حالا تا برای سرکار ما نباید فشار خود بیاری اصلا دی خدا نچرده بچه مشکلی استش پیش اومد من مجبورم برم یک کاری که بگم مثلا زیاد سخت نبود ایچی بود یه چیزی نه دوستا من یه پیل یه کار یه چیزی که من خوب دوستا آقا شاه بگه گیت سی میلا گفتی دقیقا برای کاری چون زوره نیاره فشار بچه نیاره حالا باشه سخت میکنم برم ازای که زور چین نزن حالا باید کار کنی در کار کردن سختی باید تلاش کنی تا بتوی زندگی کنی هرچی تلاشی کنیم بس خردمون هم داریم چه برسه بخوایم تو درست کنیم بخوایم یه چی بسپریم